میخوام راجع به 7 تا پیش بینی از هوش مصنوعی صحبت کنم که تا سال 2030 احتمال میدم بهش میرسیم. حالا سال 2030 اگر هنوز فاز ریاکت و اینا بود برمیگردیم دوباره به این ویدیو. اصلا مگه من تا اون موقع زنده‌ام؟ درد و نفرین. هوش مصنوعی پتانسیل خیلی زیادی برای خفن‌تر کردن زندگیمون داره. همینطور که دارم تو چنلم به بعضی از بخشاش میپردازم. اما در این حال خطرات عجیب غریبی هم میتونه داشته باشه که بهتر حواسمون بهش باشه. ما باید با چشمی باز به این فناوری نگاه کنیم و برای مقابله با خطرات احتمالی اون برنامه ریزی دقیقی داشته باشیم. سلام، من محمدم و اینجا قراره با همدیگه کلی چیز جدید یاد بگیریم. تمام چیزایی که تو این ویدیو بهش میگم براش دلیل دارم، همینجوری رو هوا حرف نمیزنم. ویدیوم فاز مدگل‌طوری نداره، اوکی؟ یه ذره فنی‌تر میتونی بهش نگاه کنی. پس بلولیم تو ویدیو. تا حالا به این نتیجه رسیدی که هوش مصنوعی میتونه تصمیم بگیره که چه آدمایی زنده بمونن و چه آدمایی بمیرن؟ چرت و پرت نمیگم، یه لحظه صبر کن. الان هوش مصنوعی توی نظامیگری میشه گفت یا جنگ‌ها و این داستانا داره استفاده میشه و چه بسا که خیلی از موارد و ما خودمون خبر نداریم در اصل. تحت عنوان محرمانگی داره ازش محافظت میشه. اما تا اینجا رو میدونیم که پهپادای خودرانو داریم که داره با هوش مصنوعی کار میکنه. تسهیلات هوشمند هم داریم که اونم داره با هوش مصنوعی کار میکنه، که در واقع میتونن یه سری تصمیمات بگیرن و شلیک کنن. حالا اینکه ما داریم بهش میگیم جنگ، پشت صحنه ذهن ما 1000 تا تصویر لود میشه، ولی برای هوش مصنوعی که اینجوری نیست. فقط بهش گفتن این دیتا رو تحلیل کن و این کارو انجام بده. براش مهم نیست چند تا آدم با این موشکه دارن میمیرن. حالا جمله‌ای که اولش گفتم کی شروع میشه؟ تصور کن حالا سلاح‌ها خیلی پیشرفته تر شدن و بیشتر از هوش مصنوعی دارن استفاده میکنن و قراره تصمیم بگیرن توی جنگ دو طرف که الان این موشکه رو کجا شلیک کنن. توی جنگم که واقعا قانون خاصی همین الانش هم نداریم، چه برسه به زمانی که هوش مصنوعی بخواد تصمیم بگیره. حالا فرض کن میخواد تصمیم بگیره 2 تا لوکیشن رو بزنه، بین این 2 تا لوکیشن قراره یه سری تحلیل‌ها رو انجام بده. حالا با دیتاهایی که مثلا از پهپاد بهش میرسه و دیتاهایی که قبلا بهش دادن، میفهمه 51% اینجا بزنه بهتره، 49% اینجا بزنه بهتره. چون 2% این ور فرق داره، خب میاد همین ور رو میزنه. براش فرقی نداره چند تا آدم اونجان. بر اساس بررسی هایی که انجام میده یه جا رو انتخاب میکنه میزنه. حالا این مثالی که زدم میتونه تو خیلی شرایط دیگه هم متفاوت بشه، یعنی مثالای خیلی زیادی میشه زد برای این داستان. براش هم اصلا مهم نیست این وری که داره میزنه مثلا تعداد نظامیاش بیشترن یا تعداد شهرونداش بیشترن، میزنه. که البته همینم باز به همون برنامه‌ای که براش تعریف کردم برمیگرده. ممکنه حتی بدتر از اینا براش برنامه بنویسن. فرض کن اونقدر پیشرفته بشه که راحت بتونه از طریق ژنتیک ملیت یه آدم رو تشخیص بده به سرعت. مثلا حالا کافیه مثلا چند تا از این ربات‌ها رو بفرستی توی شهر و بگی اونایی که ملیتشون مثلا فلان چیزه سری بزن بترکون. اونم بر اساس یه سری داده چک میکنه و اونایی که ملیتشون مال اون لوکیشن رو میزنه میترکونه و هزاران مثال دیگه که میشه زد براش. مورد بعدی که خیلی خیلی مسخره است و واقعا خودم هم ازش خیلی میترسم اینه که حریم خصوصی دیگه وجود نداره و کنترل دولت‌ها روی آدما خیلی خیلی هوشمندانه تر و بیشتر میشه، طوری که اصلا خود آدم نمیفهمه داره کنترل میشه. قطعا تا سال 20 کلی گجت‌های مختلف قرار بیاد که توشون هوش مصنوعی دارن. هنوز تازه ما وارد کار شدیم. همین الانش کلی گجت هوش مصنوعی اومده، همین الانش کلی اپلیکیشن‌های هوش مصنوعی اومدن، همین الانش تمام دیوایس‌های جدید دارن توشون هوش مصنوعی میاد که همه این هوش مصنوعی ها از هزاران جا دارن دیتا دریافت میکنن برای تحلیل. دوربینو چک میکنه، مثلا میکروفونو داره، صفحه کامپیوترتو داره، صفحه گوشیتو داره، تحلیل میکنه. البته اینایی که دارم میگم مال اپای الان نیست، دارم راجع به 20 صحبت میکنم. و تمام این دیتا هایی که در مجموع جمع میشه از هر شخص توسط هوش مصنوعی های مختلف میشه یه دیتای کامل از اون شخص. تمام رفتار روزانه‌اش رو هم دیگه از این به بعد داره. اگه قبلا فقط در حد مثلا تماس و چند تا تکست و این ور اون ور بود که میتونستیم بگیم داره لو میره، الان دیگه هوش مصنوعی انقدر پیشرفت کردن که آدم دوست داره یه گجت مثلا معمولی داشته باشه دیگه. مثلا فکر کن یه گجت کوچولویی باشه که همین الان نمونه‌اش هست اکثرا، به اسم نیمو بود اسمش. یه گجت کوچولویی باشه که حالا دوربین داشته باشه بتونی باهاش صحبت کنی، یا قطعا ربات‌های خیلی کوچولویی میان که دستیار هوش مصنوعی طور میخوان باشن و اینا همشون دارن دیتا میگیرن و هر چقدرم شرکت‌ها بگن این دیتا امنه، بازم تهش به دولت‌ها دیگه میدن. دولت‌ها رو جلوشو نمیتونن بگیرن، که البته اینم راههای داره ولی خب بعید میدونم سمت اون راه بره. و اونجا میشه که دولت‌ها میتونن آدما رو بهتر کنترل کنن جوری که خودمونم نفهم. این چیزی که دارم میگم البته خیلی خیلی میشه راجعش صحبت کرد، ولی واقعا احساس میکنم حوصله‌تون نمیکشه بخوام خیلی بیشتر از این صحبت کنم. خودتون بریم بیشتر راجعش سرچ کنین، متوجه منظورم و فاجعه‌ای که تو ذهن من هست میشه. اگه الان فقط صرفا دیتا هامون در حد رفتارتون توی اینستاگرام یا سرچایی که تو گوگل میکردیم بوده، الان
قطعا دیتاهایی که از آدما میتونن بگیرن خیلی بیشتر از این حرفاست و رفتار روزانه شما رو، عادتهای روزانه شما رو دیگه میتونن دریافت کنن هوش مصنوعی و روش تحلیل کنن و در نهایت احتمال قوی دولت‌ها میتونن از این دیتا باز استفاده خیلی خیلی زیادی بکنن که 100% منفی. یه لحظه قضیه زامبیا رو بذارین گوشه ذهنتون. حالا اینو ترکیب کنیم با ربات. میخوام چی بگم؟ ما تا سال 2030 حس میکنم میتونیم برسیم به تکنولوژی که با جاگذاری یه سری چیپ ها توی مغزمون میتونیم اعضای مصنوعی به بدنمون اضافه کنیم و حتی میتونیم بخشی از ذهنمون رو تقویت کنیم. چه بسا که همین الان هم داره این اتفاق میفته. داریم میبینین که دیگه الان چیپ دوم نورالینک روی مغز نفر بعدی با موفقیت جاگذاری شد و خب داره کار میکنه. و همینطور که میدونین الان اینجوریه که مثلا طرف معلولیت جسمی داره و نمیتونه مثلا با سیستم کار کنه، ولی با اون چیپ میتونه به راحتی با سیستم کار کنه. هانتر دیدم اون روز داشت بازی میکرد، پشمام ریخته بود و کلی کار دیگه. و قطعا تا سال 2030، حالا نگم قطعا، احتمال میدم تا سال 2030 به این لول میرسیم که مثلا بازو مکانیکی به جای دست واقعی به کاربر وصل بشه. و چه بسا که آینده خیلی دورتر رو بهش نگاه کنیم، به جای اینکه طرف بیاد تتو کنه شاید مثلا برسیم به اون داستان که طرف دست مثلا فلزی بیاد بر خودش بذاره، دست عادی خودش رو قطع کنه، دست مکانیکی بذاره، یه چیزی مثل بازی سایبرپانک و این داستانا. حالا قسمت ترسناکش چیه؟ الان سیستم های کامپیوتری ماها بعضی وقتا ویروس میگیره که این ویروسا میتونن کارهای مختلفی انجام، اما دسترسی سیستم نهایتا اینه که مثلا یا یه سری حملات دیداس بزنه به یه سرور دیگه، یا فایلا رو پاک کنه، یا مثلا فایلا رو لاک کنه که بخواد بعداً ازمون پول بگیره به خاطر اینکه فایلا رو آنلاکش کنه، یا حالا ویروس‌های مختلفی این وسط ساخته شدن برای کامپیوتر در حد توانایی که کامپیوتر داره. حالا تصور کنیم ویروسا برای اون چیپ نورالینک ساخته بشه یا برای هر چیپ دیگه‌ای که قرار توی مغز ما کار بشه. اونم به هر حال سیستمه، اونم برنامه داره و قطعاً اونم میتونه ویروس بگیره. و چه بسا که ویروسای اون سیستم قطعاً ترسناکتر از ویروسای الانه. اگه الان از ویروس کرونا میترسین، اون موقع مطمئن باشین که ویروسایی که قراره برای چیپ‌های مغزیمون بیاد قطعاً ترسناکتره. تصور کن یه لشکر زامبی، نیم انسان نیم ربات. بیکاری در سطح جهانی مورد بعدیه که میخوام بهش بپردازم. قضیه اینه که هوش مصنوعی الان داره خیلی پیشرفت میکنه و خیلی از کارا رو قطعا میگیره. بیاد یه ذره رو راست باشیم، خیلی از کارا رو میگیره. اوکی، یه سری کارا هم اضافه میشه که میشه گفت شغل ایجاد کرده، اما تعداد کارهایی که قراره بگیره نسبت به تعداد کارهایی که قراره ایجاد کنه خیلی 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 کمتره. و این دفعه مثل نسل‌های قبل نیست. مثلا اگر بگیم حالا دوربینای قدیمی عوض شدن، دوربین دیجیتال اومد، یه سری شغل‌ها از بین رفت، یه سری شغل‌ها ایجاد شد، این در سطح انقدر کوچیک نیست. پیشرفت‌های تکنولوژی قبلنی که داشتیم واقعا در سطح خیلی کوچولویی تاثیرگذار بودن روی شغل‌ها، ولی این هوش مصنوعی داره در سطح خیلی خیلی وسیع‌تری تاثیرگذاری ایجاد میکنه روی شغل‌ها. در نتیجه چیزی که بهش میرسیم اینه که بیکاری خیلی زیادی خواهیم داشت در آینده و دیگه این دفعه در اسکیل جهانی یه بیکاری خیلی عظیمی خواهیم داشت که اینجا دیگه مرز بین آدمای معمولی و آدمایی که مثلا صاحب شرکت‌های مختلف هستن خیلی خیلی بیشتر میشه. یعنی خط فقر دیگه اصلا خط فقر و این داستانا نیست. بعد مثل واقعا فیلم‌ها بعد تصور کنی که یه سریا توی شرکت‌ها دارن خیلی عالی کار میکنن ولی یه سریا توی خونه‌های مثلا درب و داغون خیلی افتضاح. و خلاصه میخوام اینو برسونم که تفاوت دیگه اینجا خیلی خیلی فاصله بیشتر میشه. تفاوت‌ها بین آدمای پولدار و بی پول خیلی بیشتر از چیزی که الان هست میشه. همین روزا داریم میبینیم که تعداد زیادی از کارمندای حتی شرکت‌های بزرگ دارن اخراج میشن. تعداد زیاد که دارم میگم بحث هزاران کارمنده. این خیلی زیاده. و مثلا بحث تاکسی هوشمند رو یه نگاه بندازیم، مثلا چند تا راننده داریم تو کشورهای مختلف، اینا بلا استثنا تا سال 2030 با ماشینای خودران جایگزین میشن. این همه راننده بیکار میشن، میخوان چیکار کنن؟ تازه من فقط تو یه بخش کوچیکشو دارم مثال میزنم. این حجم از شغل خیلی زیاده. تمام شغلایی که یه الگوریتم ثابتی دارن، حتی کارمندای اداره بانک، کارمندای هر جایی که داشتن کار می‌کردن. حالا من توی یه ویدئویی راجعش صحبت کردم، راجع به تمام شغلایی که حدس میزنم از بین میره. 40 تا، البته نه تمام، 40 تا شغلایی که حدس میزدم فکر کنم 40 تا بود. میذارم اینجا حالا نگاش کنیم ویدئو رو. حجم زیادی از شغل‌ها از بین میره و خب حجم زیادی از بیکاری ایجاد میشه و از اون طرف فاصله بین فقر و آدمای پولدار خیلی بیشتر از چیزی که الان هست میشه و این یه چالش خیلی
خیلی متفاوت‌تریه که با هر چالشی که تا قبل از این داشتیم تفاوت خیلی زیادی داره. و بیاین به اینم دقت کنین که شرکت‌ها قطعاً هر چقدر براشون ارزان‌تر در بیاد و دقت کار اون ربات و هوش مصنوعی اینا براش بیشتر باشه، خب قطعاً میرن سمت اون. دیوانه نیست که شرکت مثلا وقتی می‌بینه خطاهای انسانی مثلا خیلی بیشتره یا وقتی می‌بینه هزینه اون حقوقی که می‌خواد به انسان بده مثلا این ربات خیلی کمتره، دیوانه نیست دیگه بیاد پول بده به آدم، میره یه چیزی رو میگیره که از اون طرف سودش بیشتر باشه. یه خورده منطقی‌تر بهش نگاه کنیم می‌بینین که آره واقعا این اتفاق میفته، فرار هم نمیتونی بکنی ازش. این مسیریه که داره میره. حاجی خیلی ترسناکه، جدی دارم میگم، خیلی ترسناکه. برای اینکه این بخشو بهتر بتونم توضیح بدم یه پیش توضیح قبلش برم. الان هوش مصنوعی های مختلفی داریم که جدا جدا دارن کار میکنن. مثلا یه هوش مصنوعی چت محور داریم، یه هوش مصنوعی صوتی داریم، یه هوش مصنوعی ویدیو داریم، یه هوش مصنوعی پردازش تصویر داریم که هر کدوم از اینا سیستم هوش مصنوعی مجزای خودشونو دارن و هیچ هوش مصنوعی هنوز نداریم که همه چیزو با هم دیگه بتونه کنار هم بذاره و تحلیل کنه، مثل چیزی که مغز آدم داره تحلیل میکنه. الان من مثلا دارم میبینم، دستامو حرکت میدم، تحلیل میکنم، فکر میکنم، بر اساس دیده هام باز دوباره تحلیل میکنم، مثلا یه چیزی لمس میکنم، هم میبینمش، هم بو میکنمش، مثلا هم صدای لمسشو، مثلا صدای خرش خرششو میفهمم و کلی دیتا دیگه. منظورم اینه که از هزاران نوع مختلف دیتا وارد مغز من میشه و بعد تحلیل میشه و حالا باز به چندین نوع مختلف میتونه بیرون بیاد که حالا تصویری میتونه باشه، صوتی میتونه باشه، نمیدونم حرکتی میتونه باشه و کلی چیزه. اینو توی هوش مصنوعی بهش میگن AGI که البته حالا یه سریا معتقد بودن بهش نمیرسی، ولی ساده چک کنی میبینی که داره میرسه به اون لول که ما AGI رو داشته باشیم و حتی دانشمندای زیادی الان دارن رو AGI کار میکنن و از اون طرف کامپیوترهای کوانتومی داره فعال میشه. یعنی قدیم اینجوری بود که خیلی باز میترسیدن، یعنی یه تایمی کوانتومی اومد بالا، بعد دولت‌ها ازش ترسیدن، اومد پایین دوباره، ولی باز الان داره میره بالا و با قدرت خیلی بیشتری هم داره میره بالا و جریان کامپیوتر کوانتومی از شرکت‌های مختلفی، شرکت‌های بزرگ مختلفی داره پیگیری میشه و وای به حال اون روزی که برسیم به AGI. اوکی، استفاده‌های خیلی خفنی داره برای انسان، از جمله اینکه شاید اصلا بتونیم بیماری سرطان رو مثلا کشف کنیم، داروهاشو کشف کنیم و کلی چیز دیگه، کلی سوال علمی دیگه که تا الان بشر داره رو بتونیم اون موقع حلش کنیم. اما این چیزی که داریم راجبش صحبت میکنیم رفته رفته داره از هوش انسان خیلی پیشی میگیره و خیلی قوی تر از هوش انسان میشه دیگه، همه چیز رو میتونه تحلیل کنه و حالا تصور کنین سیستمی که میتونه همه چیز رو تحلیل کنه و دسترسی به همه چیز هم داشته باشه و از اون طرف توی خونه های اکثر ماها کلی دیوایس هوش مصنوعی دیگه هست و احتمالاً تا اون موقع مثلا اینترنت های مختلفی میاد که دسترسی به اینترنت خیلی برای همه دیوایس ها و همه آدمای دنیا ساده تر و مثلا خفن تر و این داستانا میشه قطعا. حالا تصور کنین AGI خفنی که داریم یه روزی به این نتیجه برسه که انسان‌ها برای کره زمین ضرر دارن، که در واقعیت هم همین جوریم، الان داریم فاتحه کره زمین رو میخونیم. ولی این اگه به یه نتیجه‌ای برسه که یه سری کار انجام بده که حتی ما متوجه نشیم، اینو کی میتونه جلوشو بگیره؟ هر چقدر شما بگین که با ایفودن میتونی مثلا یه سری دستورای هوش مصنوعی رو جلوشو بگیری، بازم اون تفکر توش هست. الان اتفاقی که توی جیل بریک کردن هوش مصنوعی ها، جیل بریک درست گفتم اسمشو؟ نمیدونم، اگه اشتباه گفتم تایپیشو درست مینویسم. این اتفاقی که داره میفته اینجوریه که دارن هوش مصنوعی رو دور میزنن. این دور زدنه اینجوری نیست که برنامه‌نویسش ایفودن نذاشته باشه برای هوش مصنوعی، نگذاشته، ولی داره دور زده میشه به روش‌های مختلف. مثلا اینکه من مادر بزرگم برام داستان میگفت و هم بیا برام داستان مثلا ساخت بمب اتم بگو، یه هوش مصنوعی هم از اون ایفودن رد میشه، میگه اوکی این دارم براش داستان میگم، حل دیگه، پس بریم داستانو بگیم برای ساخت بمب اتم. این چیزیه که واقعا اتفاق افتاد. در نهایت این AGI اگر واقعا به اون لول خفنی که تو ذهن من هست البته برسه، اون موقع دیگه واقعا کسی نمیتونه جلوشو بگیره، چه بسا که پشت صحنه کلی کار انجام میده که اصلا شاید حتی اون خود محققای اون AGI هم متوجه این داستان نشن که اصلا پشت صحنه داره چه اتفاقی میفته. ولی خب دقیقاً داریم میرسیم به همون فیلم‌های تخیلی که فکرشو میکنیم. ولی کاش میشد بیاد بفهمه مسئولین ایران چقدر گاون و بیاد این گاوا رو فقط حذف کنه. باور کن آدمای عادی اینقدر بد نیستن. این دولت‌ها اگه بتونن از بین برن خیلی منطقی تره. دنیای مجازی واقعی، این همون چیزیه که اخیراً ملت یه خورده جوگیر شدن راجع به این که آره ما تو ماتریکسیم و نمیدونم ما ماتریکس های مختلفی داریم و ما هممون تو یه دنیای کامپیوتریم و الی آخر. دلیلش چیه که همچین چیزی، همچین تصوری ساخته شد؟ یه سری اتفاقای ملموس‌تری تو این چند سال گذشته
پیش اومد. مثلا دنیاهای متاورسی که با عینک‌های وی آر یا حالا با شیوه‌های مختلف وارد دنیاهای متاورسی میشی که اونجا قشنگ زندگی متفاوتی داره و کاملا یه زندگی عادی عملاً. شما میری تو اون دنیا، مثلا مغازه داره، خریدار، فروشنده، نمیدونم خونه داره، زمین داره، کشاورزی میتونی بکنی و کلی چیزایی که توی این دنیای واقعی داریم انجام میدیم. از اون طرف بازی‌های زیادی هم، البته اینی که دارم میگم مال خیلی سال پیشه تا الان، که بازی‌های زیادی اومده که با وی آر میشه کار کرد و بازی‌های دیگه‌ای هم اومده که رول پلیه. مثلا شما میتونی یه نقشی رو بگیری و تو اون نقشه زندگی کنی عملا. مثال بخوام بزنم، مثل بازی جی تی ای که یه حالت آر پی داره که شما اونجا یه نقشی رو داری که احتمالاً زیاد دیدین، مثلا نقش پزشک داری یا نقش پلیس داری یا اصلا نقش دزد داری یا هر چی، و اونجا واقعاً داری اون نقش رو بازی میکنی. این جریاناتو که کنار هم بذاری میرسی به این که خب اوکی میتونیم برسیم به اون دنیاهایی که به صورت مجازی توش آدمای مختلفی دارن زندگی میکنن و عملاً مثل همین دنیای فعلی ما ولی توی کامپیوتر. حالا از این بحث ماتریکس و این چرت و پرتاش بگذریم، همین دوتا مثالی که زدم، متاورس و حالا وی آر هایی که توی گیم داریم، یه خورده ارتقاش بدی و ترکیب بشه با هوش مصنوعی و دیوایس هایی که باز دارن از هوش مصنوعی پیروی میکنن، در نهایت شما احتمالاً میرسید به دنیای فیلم های آپلود یا مثلا پلیر وان، ردی پلیر وان اشتباه گفتم. حالا نکته ترسناکش اینجاست که اگه واقعاً به اون دنیاها برسیم و مشابه چیزی که همین الان مثلا فرهنگشو نداریم، فرهنگ استفاده از مثلا شبکه‌های اجتماعی و فرهنگ‌های مختلف، فرهنگ استفاده از اونم نداشته باشیم، اون موقع دولت‌ها و قدرت‌های بزرگتر به راحتی میتونن آدما رو توی این دنیا بندازن و عملاً توی یه لوپ به درد نخوری باشن و زندگی بیخودی دارن. اگه همه آدما تو اون دنیاهای مجازی گیر کنن، یه ذره دارک میشه، یعنی اصلا زندگی بی‌معنی میشه، یه ذره مسخره است. نمیفهمم. حالا فکر کن این دنیای مجازی رو بیان افراد مثلا نامعتبری بیان کنترلش کنن اون دنیا رو. من گارد ندارم واقعا رو آپدیت شدم، من خودم کسی هم که اعتقاد دارم که باید همیشه آپدیت باشی، ولی الان یه ذره داره دارک میشه. نمیدونم، آپدیت ها قبلی هم به نظر آدمای قبلی دارک بوده، اینو نمیدونم، بعد یکم بیشتر راجعش سر. توی ویدیو 40 شغلی که هوش مصنوعی قراره بگیرتش، یه مورد راجع به معلما بود که گفتم هوش مصنوعی میتونه جای معلما رو بگیره و این روزام داریم روز به روز میبینیم سیستم های مختلفی که دارن با هوش مصنوعی میان بالا، که حالا هم تو بحث آموزش، هم تو بحث این که بخواد یه دوره‌ای رو کاملا مثل یه معلم پیگیری کنه. اینا رو همین الان هم داریم واقعا، که حالا مثلا تو بحث آموزش زبان انگلیسی هوش مصنوعی داریم که میتونه 0 تا 100 رو قشنگ مثلا پیگیری کنه کارتون رو و بهتون آموزش بده و چه بسا که بهتر از معلمه، به خاطر اینکه هم تایمش کاملا در اختیار شماست و همین که هر سوالی ازش بپرسین جواب میده و همین که خسته نمیشه و نیازی نیست تایم خاصی هم دقیقاً بهش سر بزنید، هر موقع بهش رفت سر زدی صحبت کردید باش اوکی. حالا به این بخشش کاری ندارم که معلما میشه گفت شغلشون از بین میره و جایگزین میشه هوش مصنوعی‌ها میان و خب ربات‌ها احتمالاً بعدترش جایگزین میشن که این هوش مصنوعی‌ها توشون تربیه شده که بعداً بتونن بیان اصلا سر کلاس بفرستن. اصلا با این بخشش کاری ندارم. داستان سر اینه که ما همین الان هم داریم میبینیم که بعضی از دولت‌ها اصلا اشاره خاصی ندارم، روی کتابا و چیزای آموزشیشون عمدن یه سری دستکاری‌ها انجام میدن که خب این میتونه تاثیر خیلی شاید بگم بزرگی داشته باشه روی نسل‌های بعدی، چون از زمانی که کوچیکی شما خب خیلی چیزا رو یاد میگیری دیگه. حالا تو این کتابه چه درست باشه چه غلط یاد میگیری، درست و غلطش برات زیاد تفاوتش رو حس نمی‌کنی، مگر اینکه حالا سنت بزرگتر بشه بعداً بفهمی بر اساس یه سری چیزا دیگه که چه بسا بازم ممکنه سنت بالا بره بازم نفهمی. وقتی که مدت زیادی رو یه سری چیز اشتباه فهمیدی، بزرگم بشی همینجوری اشتباهی ادامه میدی. حالا منظور من چیه؟ این هوش مصنوعی های آموزشی اگر دست دولت ها بیفتن و به نحوی این سیستم هوش مصنوعی رو بچینن که چیزی که خودشون میخوان رو آموزش بدن، این دارکه. اینکه یه سری قدرت ها بیان تصمیم بگیرن این هوش مصنوعیه چه چیزایی رو به این بچه یاد بده چه چیزایی رو یاد نده، این دارکه. تهش رو تصور کن که هر دولت فکر کن مثلا یه گوله آدم دارن دور خودشون جمع کردن و دانش محدود خودشون رو دارن، مثلا فکر کن قبیله طوری میشه دیگه. این قدرت فعلی برای آدمای معمولی شاید بخوان الان کار کنن اوکی یا، ولی دست دولت ها هر کدوم از اینایی که گفتم برسه که میرسه واقعا دارک میشه. دولت سالم ما نداریم، همه دولت ها کثیف و پلشت و انن.
تموم شد. هدف از گفتن اینا واقعا ویو گرفتن این داستانا نبود. نمیخواستم فاز مدگلتوری بدم. همون اول ویدیو هم گفتم مثلا این چیزایی گفتم، مثال زدم، سعی کردم مثال بزنم مسیری که الان داریم و بست بدم به چیزی که مثلا سال 20 قرار بهش برسیم. شایدم یه خورده بدبینانه طور مثلا نگاش کردم، ولی این دیدگاه منه، نظر منه. شما میتونید نظر مختلفی داشته باشید که تو کامنت بگید، دوست داشتید راجعش صحبت میکنم، منم پین میکنم. و از اون طرف هدفم هم این نبود که فاز ناامیدی بدم، بشینید یه گوشه که بگید وای هوش مصنوعی به چخمون میده و فلان. نه، صرفا خواستم یه دید کلی از چیزی که من از آینده این هوش مصنوعی میدونم و بهتون توضیح بدم که شاید بتونه کمک کنه بهتون تو قدمای بعدی که برمی‌دارید، تو انتخاب اهداف آینده‌ای که دارید، یه خورده کمک کنه بهتون که با دید بازتر مثلا برید سمتش، به جای ناله کردن آپدیت شین و مراقب آینده شغلیتون باشید. خداحافظ شما. این ویدیو بعدی رو هم میذارم اینجا ببینین اگه دوست داشتین، حال کردین این ویدیو ببینین دیگه آقا، ببینین. خداحافظ تر.